کیه؟ منم یوسف. تاج خونه نیست. تو هستی دیگه. اومدم تو رو ببینم. بیا بشین. نه، همینطوری ایستاده حرف میزنم. حرف تو بگو. تو منو دوست داری؟ بگو، ازدواج میکنیم؟ فقط تویی که واقعا منو دوست داری. سرد شد. اگه بگم آره با هم ازدواج میکنی؟ آره. بدون هیچ عشقی؟ کسی اینطوری میاد این حرف رو بزنه؟ تو چشمات عصبانیته، تو صدات خستگی، تو لحنت نارضایتی. کی بهت گفته که من دوستت دارم؟ کسی گفته؟ با خودت فکر کردی منم میتونم یه انتخاب باشم؟ انتخاب یه آدم شکست خورده؟ میخوای ازش انتقام بگیری؟ نه، میخوام بهت پاداش بدم. اینکه تونستی عاشقم باشی، اونم یه عشق صادقانه. من عشقو میدونم، برای همین میفهمم که تو چی کار کردی. عشقی که من دارم تو رو خراب کرده. خیلی هستن که عاشق میشن و به عشق نمیرسن و خیلی هم هستن که از ترسشون عاشق نمیشن. اینطوری حتی نفرتم بیشتر میشه. بیا، من حاضرم با هم ازدواج کنم. چرا میخندی؟ دارم راستشو میگم. ازدواج کنیم عاشقتم میشم. هرچی شده رو فراموش میکنم. اسمشم میذاریم طنز عاشقی. انگار تصمیمتو گرفتی و اومدی. گفتم اگه تو عشق اولم شکست خوردم تو عشق دومم موفق میشم. برای همین اینطوری شدم. عاشق یکی دیگه، ازدواج با یکی دیگه. همه خوشحال میشن. اگه اون اومد چی؟ ببینم یه روز در خونمونو میزنن، من میرم در رو باز میکنم و اون اونجا وایساده با کیفش. بهش چی بگم؟ دیگه نمیاد. دخترها خیلی محتاط. قبل از امضای عقدنامه‌شون اول عشقشون رو فراموش میکنن. خوبه یه دختر رو تو زندگیت دیدی. یه جوری میگی انگار از همه دنیا خبر داری. تاج میگفت به باباش گفته که بیاد زلیخا رو ببره. یه جوری هم ببرش که یوسف فکر کنه خودش اومده بردش.